هر گروه ها میخواهند که از دین اسلام با فایده و منفعت شخصی و گروهی خود استفاده کنند، این یعنی که ریشه های تاریخی دارد. بسیار جوانان نمیدونند، خیلی اینجا استادا حضور دارند، عالمان میدونند. الکی جوانان طلب میکردند که در توی تماشاها دیگر مثلا شراب نباشد. وقتی که میدرآمدند دفتر من، آهنگ مثلا احمد ظاهر میخوام، بعد نفر میگن که شما کافر هستی که این سرود گوش بدید. یعنی که من گفتم کی گفت، از کجا گفت؟ ما در یک چیز شنیدیم، کاست داشتیم، یک نفر افغان میگه. یعنی در داخلی مثلا جوانان حرکت های نوی پیدا شدند که با دین عنعنوی و تاریخی ما موافق نبودند و میخواستند که در تاجیکستان یعنی که این حرکت های نو بین مردم تقسیم کنند. یعنی که الکی دخترها زیر چادر مکتب نمیگذاشتند. وقتی که زن مکتب نرفت آیا ملت میشود؟ برای همین من یک مقاله نوشتم سال 2012 که بسته‌شوی یعنی اختیاری حزب نهضت اسلام برای ملت تاجیک یک تحفه بزرگتری نیست و تمام خطاگی این حزب را ما کشاده دادیم که تاجیکستان برای ساختن دولت دینی و مذهبی آماده نیست. اگر ما رایپرسی کنیم، اگر ما افکار عامه را پرسیم، قریب 90% مردم آخر طرفدار دولت دنیوی هستند. در قانون اساسی تاجیکستان آمده است هدف آخری و بالاترین و عالی‌ترین انسانیت نه در از تاجیکستان در اولی قانون اساسی گفته است تاجیکستان دولت دنیوی، حقوق بنیاد، دموکراسی، یک پارچه، اجتماعی و انکشاف آزاد هر یک نفر مسئولیت دولت و جامعه است. یعنی که من به همون گروه هایی که در اینجا میخوانم که از اینجا نشسته خودشان را همچون مخالف سیاسی اعلان کرده برآمد کنند، من گفتم که آخر مقصدهای شما مقداری الکی در قانون اساسی آمده است، چرا شما باز حرکت و حزب‌های تشکیل کنید؟ من گفتم شما حزب در زیر آتش دیگ این مردم مذهبی خواه، چون که هدف آخری اینا، هدف نهایی اینا ساختنی دولت مذهبی در تاجیکستان است. من در مسکو دور دراز استقامت و زندگی دارم، میبینم که چه مهاجران عذاب میکشند. البته این عیب نه حکومت تاجیکستان است نه حکومت روسیه. در روسیه قانون‌های موجوده با طرز آماده شده‌اند که هر یک نفر مهاجر مهنتی باشد یا که شهروند روسیه هم باشد، پلیس میتواند که باز دارد و متهم سازد. یعنی که یک در قانون آمده است که انسان در جایی که ثبت نام باشد باید در همونجا زیست و کار کند. اگر شما ثبت نام در این کوچه باشد و در کوچه دیگر شما را باز دارند، شما را میبرن میتونن که دیپارتمنت کنن از روسیه بیرون کنن. البته چنین شکل کاری نیست، ولی بعضا وقتی که بعضی مسائل ها بین دو کشور پیدا می شود که بعضا شد اینا این مهاجران همچون گروگان استفاده میکنن و برای همین هم این گروه های مذهبی همین مشکلی ها را استفاده بوده در محض این جوانان خیلی تاثیر ایجاد کردن و در وقت های آخر که سال آینده ما باید در تاجیکستان انتخابات های در پیش پارلمان و رئیس جمهور است، این گروه ها فعال شدند و میخواهند که به منفعت خود همه حالت جامعه ما را ناآرام سازند. ولی هر یک نفر ما باید که بی‌طرف نمانیم، باید میراث گوییم که حزبی که در تاجیکستان حزب تروریستی نامیده شده است، یعنی که راهبری اونم تروریست است و تمام هوادارانی که این حزب را طرفداری میکنن اعضا هستند تروریست هستند و ما باید که خود را از این مردم دور گیریم و همه جا روی راست با اینا بحث کنیم، مناظره کنیم که ما دین اسلام را اعتراف میکنیم، ولی ما مقابل آن هستیم که دین حزبی شود، دین به فایده سیاست کار کند. این جدایی میاندازد در بین مردم تاجیک. برای همین
من برای یگانگی و خودشناسی ملی بعضی کوشش‌ها کردم و نوشتم یک کودکس اخلاقی مرد تاجیک، هم به زبان روسی است هم به زبان تاجیکی، و در اون یک گپ است که سخن هر یک تاجیک در خارجه این آبروی تاجیک است و آبروی ملت. رفتار و کردار هر یک تاجیک در خارجه در جایی نباشد، این رفتار ملت است. برای همین ما در جایی نباشیم باید که یک حصه وطن خود را دانیم و بحر وطن خود را دریغ نداریم. رئیس جمهور در برآمد خود آخرین مراتب وقتی که مسکن آمده بودند گفتند ای برادران، ای تاجیکان، ما پیش از آن که مسلمان هستیم ما تاجیک هستیم و هویت ما خودشناسی ملی ما باید در سطح اول باید باشد. ما در این مسئله بعضی مناقشه ها داریم با این نظریه حزب نهضت اسلام از آن که اینا تاریخ تا دوره اسلامی ما که خیلی باشکار بود اعتراف ندارند. نوروز را همچون یک جشن قدیمترین ما اعتراف ندارند. اینها مثلا بعضی گروه های نو سلفی شعر، سرود، تمام قانون‌های دنیوی که در دوره سویتی قبول شدن قبول ندارند. تمام شاعر نویسنده یکی ما در جهان اینقدر آبرو دارند، این مردم تحقیر و پس میزنند. از آن جمله مثلا بازار ثابت که سخنرانی‌ها آوردن، من یکمین سال قطعی این گروه ها مبارزه بودم که آخر مثل این مردی که درباره ملت نوشته است شما نمیتوانید که با آواز بلند کنید یا میرزاتون سوزانده، یعنی که اینا نفرانی بودن که توانستند در جهان تاجیک معرفی سازند. ما در وقتی که مصالحه ملی شد یک حرکت ساختیم، جنبش ملی تاجیکستان، و هدف اساسی مساعدت کردن برای مصالحه ملی بود و ما اعلام کردیم یکی آزمون ها درباره فلسفه ملی و وطنپرستی شاهنامه فردوسی، ولی چند نفر برنده شدند، ولی یک نفر را از طرف کمیسیون آشتی ملی معاون وزارت فرهنگ گذاشتند. یک شاعره که نوشته بود یک شعر در آزمون یا جایم گرفت، تهدید کردن که برای همین شعر ما شما را میکشیم. این خانم اومد گفت که شما چیکار کردید که برای مقابل من تهدید آمد؟ من در همان روز یک عریضه نوشتم، اعلام یک نامه فرستادیم به دستگاه پرزیدنت، یکی به تلویزیون. ساعت 9 در وقت اخبار همین مراجعه‌نامه ما پخش شد که این مردم چگونه مردمی هستند که وظیفه را گرفتن با کدام هدف استفاده میکنند. یعنی باز یک بار دیگر تو وقت زیاد نمیگیرم، باز یک بار دیگر از شما خواهش میکنم که حاضر اطلاعات از طریق اینترنت زود پخش میشود و همه وقت ببینید خوانید، چون که در بین هر یک مصرع با زیر مصرع هست که مردم از راه میخواهند گم کنند. هوشیاری ملی رو از دست نداده، پیش راه این گروه ها رو باید گیریم. سلامت باشید.